مرگ من روزی فرا خواهد رسید. مرگ من روزی فرا خواهد رسید، در بهاری روشن از امواج نور، در زمستانی غبارآلود و دور، در خزانی خالی از فریاد شور. مرگ من روزی فرا خواهد رسید، روزی از این تلخ و شیرین روزها، روز پوچی همچو روزان دیگر، سایه ز امروزها دیروزها. دیدگانم همچو دالانهای تار، گونه هایم همچو مرمرهای سرد. ناگهان خوابی مرا خواهد ربود، من تهی خواهم شد از فریاد درد. می خزند آرام روی دفترم، دستهایم فارغ از افسون شعر. یاد می آرم که در دستان من روزگاری شعله می زد خون شعر. خاک می خواند مرا هر دم به خویش، می رسند از ره که در خاکم نهند. آه شاید عاشقانم نیمه شب، گل بر روی گور غمناکم نهند. بعد من ناگه به یک سو می روند پرده های تیره دنیای من، چشم های ناشناسی می خزد روی دفترها و کاغذهای من. در اتاقی کوچکم پا می نهد بعد من با یاد من بیگانه، در بر آیینه ام ماند بجای نقش دستی تار موی شانه. می روم از خویش و می مانم به خویش، هرچه بر جا مانده ویران می شود. روح من چون بادبان قایقی در افقها دور و پنهان می شود. لیک دیگر پیکری سردی مرا می فشارد دست دامنگیر خاک. بی تو دور از ضربه های قلب تو، قلب من می پوسد آنجا زیر خاک. بعدها نام مرا باران و خاک نرم می شوید، از رخسار سنگ گور من گمنام می ماند برا، فارغ از افسانه های نام و ننگ. مرگ من روزی فرا خواهد رسید.